سلام، به دومین ولاگ با من خوش اومدیم. بریم که یه روز کامل رو با من باشیم. میخوام ناخونامو آبی بزنم. خب امروز میخوام برم اولین کاری که انجام بدم ناخونامو درست کنم. بعدشم با دختر عموم و مامانم اینا میخوایم بریم یه کافه خیلی خوشگل. الان چون فصل خیلی خوبیه، واقعا حیفه که آدم خونه بمونه، باید از اردیبهشت قشنگ استفاده کنه. اینجا طوفان خیلی شدیدی شد، ولی من خب بارون خیلی دوست دارم. خب من همین الان رسیدم، معرفی میکنم دخترمو، بریم ببینیم چی میشه. خب اینجا عمارت روشنان تو خیابون اندرزگو هستش. همونطور که میبینید یه محیط خیلی سرسبز و قشنگی داره. عمارت روشنان 2 تا حیاط داره که من حیاط پشتی رو خیلی بیشتر دوست دارم، چون 2 تا حوض خیلی قشنگ داره، به نظرم جذاب تره. داخل خود کافه هم یه گالری داره از صنایع دستی هنرمندا که خب میتونید اینجا کلی هم خرید کنید. سفارش منم مثل همیشه یه لته خیلی خوشمزه. ایشون هم مامان قشنگم هست که اینجا بهتون سلام کرد. از اونجایی که من عاشق حیوانات مخصوصا گربه هستم، اینجا این گربه خیلی خوشگل گوگولی اومد بغلم خوابید. مرسی که تو این ولاگم همراهم بودین. به زودی با ولاگ بعدی میبینمتون.